دوستان عزیز، ما در این ویدیوها سعی می‌کنیم موارد جالب و جذاب را پیدا کرده و آنها را بررسی و نگاه انتقادی بر آن داشته باشیم. بعضی از آنها مفید و بعضی دیگر سرگرم کننده است. با ما همراه باشید. سلام و درود خدمت دوستان عزیزم. ما توی این ویدیو قراره طبق یک فلوچارت یک کانال بسازیم و بعد یک نمونه کانال خبری ایجاد کنیم. اگر دوست دارید همراه من باشید تا آخر ویدیو. اول از همه ما به یک جیمیل نیاز داریم. یک جیمیل میسازیم و اونو وریفای میکنیم و بعد وارد میشیم. جیمیل هم باید حتما جدید باشه. علت این که میگم جیمیل جدید باشه اینه که اگر که کانال دوی به یک مشکلی بر بخوره یا کپی استراکت بگیره، ممکنه که کانال دون بسته بشه. اگر کانال بسته بشه، جیمیلتون هم بسته میشه و دسترسی نداری دیگه به اون جیمیل. پس بهتره که حتما جیمیل جدید باشه و مشکلی براتون ایجاد نشه. خب ببینید، وقتی که وارد شدید به جیمیل، تب جدیدی اگر ایجاد کنید مستقیما و یوتیوب را بزنید، مستقیما وارد کانال میتونید بشید. سمت راست گزینه لاگین را بزنید، وارد کانالتون میشید و اینجا میتونید ویدیو آپلود کنید. البته یه سری تنظیمات داره کانال که الان خدمتتون عرض میکنم در ادامه کار. همه تنظیمات کانال یوتیوب همونطور که ملاحظه میفرمایید این چند مورد هست: انتخاب موضوع اصلی، لوگو، بنر، دیسکریپشن و کیوردز و قرار دادن لینک های رسانه و سایر کانفیگ های کانال برای ایجاد درآمد که در ادامه توضیح میدم خدمتتون. ما کانال رو ساختیم، ایجاد کردیم. الان نوبت این میرسه که یک موضوع رو انتخاب کنیم برای حتی تامنیل و بنر که میخواین برای کانال یوتیوب ایجاد کنید. قبلش این موضوع را انتخاب میکنید. من حالا برای عنوان مثال موضوع اخبار را انتخاب کردم. اگر دوست دارید ببینید که کانال خبری چجوری ایجاد میشه، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. خب دوستان، میریم سر وقت سایر تنظیمات کانال که در قسمت چنل کاستومیزیشن 3 تا تب داره: تب بیسیک اینفو و برندینگ و لیاوت که مهمترین قسمتش همین بیسیک و برندینگ هست. توی بیسیک اینفو ما تایتل کانال را باید انتخاب کنیم و دیسکریپشن در قسمت پایین که تایتل را ما نیوز انتخاب کردیم که میتونیم اینو از چت جی پی تی هم عنوان بهتری انتخاب کنیم که حالا نیوز ویو من انتخاب کردم، سوال کردم از چت جی پی تی و دیسکریپشن هم همینطور سوال میکنیم و اینجا میتونیم خودمون بنویسیم یا کپی پیست کنیم از چت جی پی تی. خب تا حالا قسمت اول کارمون که ساخت کانال بود تموم شد و حالا میریم سر وقت این که یک تبدیل کنیم به یک کانال خبری. همراه با محمود احمدی نژاد در آمریکا چه کسانی بودند؟ برای این که کانالمون به صورت خبری تبدیل بشه کافیه که بازم به سایت کانوا مراجعه کنیم و بریکینگ نیوز را بزنیم. البته در قسمت ویدیو این بار، چون تاملین نمیخوایم بسازیم، تو قسمت ویدیو بریکینگ نیوز را انتخاب میکنیم. یکی از تمپلیت هایی که به صورت ویدیو هست انتخاب میکنیم و هر آواتاری که خواستیم، زن باشه مرد باشه، انتخاب میکنیم و تغییرات رو روش انجام میدیم. بعد از اعمال تغییرات میتونیم که یک فایل صوتی تهیه کنیم و آپلود کنیم روی تصویر و به این شکل در میاد. چه کسانی بودند؟ محمود احمدی نژاد، اولین رئیس جمهوری
خب دوستان عزیز، تا اینجا از اینکه با من همراهی کردید متشکرم. در آخر این ویدیو خلاصتاً عرض میکنم یک سری دیگه موارد بود که لازم بود بهتون بگم. مرحله اصلی ما نام کانال، توصیف کانال، تنظیمات کانال، ساخت ویدیو و انتشار در کانال بود که توضیح دادم. در مورد دیسکریپشن و در مورد تهیه دیسکریپشن از چت جی پی تی ما اومدیم اینجا سوال کردیم. خلاصه این را مواردی که جواب چت جی پی تی بوده آوردم براتون و استفاده کردیم در توضیحات کانال. بعد در قسمت ساخت ویدیو هم من ویدیوی دیگری دارم که کامل توضیح دادم، اون را میتونید در اون بالا مشاهده کنید. دیسکریپشن هم اینجوری جواب داده که من کپی کردم اینجا، میتونید مشاهده بفرمایید. سوالم این بوده write a description of our YouTube channel based around news و جوابش همچنین عنوان کانال، 10 مورد از عنوان کانال و نهایتاً تهیه کانال. برای تنظیمات تکمیلی میبایست تگ های مربوط به نیوز را هم انتخاب میکردیم. اومدیم سوال کردیم write some keywords for news کانال و جوابم داده. این موارد را کپی میکنیم توی قسمت بیسیک اینفو توی تب کیوردز. سلام، من یکی از فعالیت‌های جدید خودم را با شما به اشتراک می‌گذارم. میتونید با لایک و سابسکرایب این کانال از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر شوید. سلام، من یکی از فعالیت‌های جدید خودم را با شما به اشتراک می‌گذارم. میتونید با لایک و سابسکرایب این کانال از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر شوید.